شيخ القرآن ما مهدي عرفان ما عبيد الله شيخ صاحب داعي إيمان ما عبيد الله شيخ صاحب داعي إيمان ما عبيد الله شيخ صاحب داعي إيمان ما شيخ القرآن ما مهدي عرفان ما عبيد الله شيخ صاحب داعي إيمان ما عبيد الله شيخ صاحب داعي إيمان ما عبيد الله شيخ صاحب داعي إيمان ما ننگرهار و بدخشان هر دو بودن درخشان گردیدن چون شام و تار در عصر و دوران ما کابل و همچون مزار همیشه بودن لالزار خزان کرد بهار ما دشمن قرآن ما شیخ القرآن ما مهدی عرفان ما عبید الله شیخ صاحب داعی ایمان ما عبید الله شیخ صاحب داعی ایمان ما عبید الله شیخ صاحب داعی ایمان ما درس توحید و سنت مداد در بین ملت در فراق شیخ صاحب نالان رفقان ما در محراب و در منبر همیش بودن جلوگر دارد انتظارشان هر جا و مکان ما دارد انتظارشان هر جا و مکان ما شیخ القرآن ما مهدی عرفان ما عبید الله شیخ صاحب داعی ایمان ما عبید الله شیخ صاحب داعی ایمان ما عبید الله شیخ صاحب داعی ایمان ما درس اخلاق و وحدت مسلکش بود در دعوت ماحی شرک و بدعت فخر خراسان ما ضد طاغوت و هر مقام داشتنشان قیام از همین سبب شهید کردن ظالمان ما گامی در راه سلف یگانه او را هدف آخر رفت از جمعمان محبوب سبحان ما آخر رفت از جمعمان محبوب سبحان ما شیخ القرآن ما مهدی عرفان ما عبید الله شیخ صاحب داعی ایمان ما عبید الله شیخ صاحب داعی ایمان ما عبید الله شیخ صاحب داعی ایمان ما ثروت دولت ما ناپدید شد ز دنیا دیگر مانندی او را
چشمان ما. در آخر گوییم سلام بر روح شیخ الاسلام، دعا بر روح پاکش می کند زبان ما، دعا بر روح پاکش می کند زبان ما. شیخ القرآن ما، آن مهدی عرفان ما، عبیدالله شیخ صاحب داعی ایمان ما، عبیدالله شیخ صاحب داعی ایمان ما، عبیدالله شیخ صاحب داعی ایمان ما. شیخ القرآن ما، آن مهدی عرفان ما، عبیدالله شیخ صاحب داعی ایمان ما، عبیدالله شیخ صاحب داعی ایمان ما، عبیدالله شیخ صاحب داعی ایمان ما. این مرثیه زیبا با وصف یک تن عالم ربانی شیخ عبیدالله متوکل غفر الله له سروده شده. ترتیب دهنده این مرثیه زیبا حنیف البدخشانی و با آواز القاری ابو یحیی السعدی البدخشانی. عليكم الاشتراك في القناة محبي القارئ أبو يحيى السعدي، ومن الله توفيق وبه نستعين.